حالشون در حدی که واسه دوگونی کافی باشه. یه موقع بگیره من بایستن الان میریم سمت الانم یه چیزی جالب و خنده‌دار بهشون گفتید یا بدونم شاید بخندم. من زورم کنه برای خندم. خوشحالشو گرفت. آبش کم زیاده مثلا الان
بودم روشن. چند خوب شدش کنم. این ساعته بیاد. روشن کردش اطلاع بشه.
الان میاد دست استدام حساب
Ver ver.